شاهزاده‌ام، وقت جدایی رسید. قبل از اینکه راهی شوی حرفهایی با تو دارم. گوشم با شما سرورم. مصطفیم، شیر مردم، پسرم، مهمترین ثروت تو فکر توست، طلا و پول. هیچ فایده ای بدون فکر تو ندارند. همیشه بزرگترین ترس تو خودخواهی توست، چون باعث می شود بدیهای خودت را نبینی. پسر من، سعی کن با مردم کوته فکر دوستی نکنی، چون از تو برای آنان سود است، اما از آنان برای تو فقط زیان. سعی کن از افراد حسود هم دوری کنی، چون باعث گمراهی تو خواهند شد. به تو بگویم از آدمهای درو هم دوری کن، چون او تو را به کسی بهتر از تو خواهد فروخت. و در نهایت با هیچ فرد دروغگویی دوستی نکن، چون چنین کسی هرگز نخواهد گذاشت که تو در کار و زندگی خود پیشرفت کنی. من قدرت و عدالت شما را سرمشق خویش قرار دادم سرورم. نصیحت‌های شما را هرگز فراموش نخواهم کرد، چون چراغ راه من است.